شما گوشی‌های پرچمدار شیائومی رو یکم ضعیف‌ترش کن، میشه سری تی، مثل این شیائومی 14T پرو. درود بر شما، امیدوارم هر جایی که هستید حالتون خوب باشه. امروز در خدمتتون هستم با بررسی این قاتل پرچمدار از برند شیائومی. اول از همه اینو بهتون بگم که توی این 2 هفته من تمامی برنامه‌هایی که روی گوشی خودم بود و روی این هم نصب کردم و به عنوان گوشی اصلی ازش استفاده کردم. یعنی توی این 2 هفته دل و روده این گوشی رو من کشیدم بیرون. اینجوری نبود که توی استودیو باشه هر دفعه یه سری بهش بزنم بعدم یه ویدیوی بررسی ضبط کنم بره. نه، کاملا ازش استفاده کردم. مرسی از فروشگاه موبایل سپاهان از اصفهان که این محصول واسه بررسی در اختیارم گذاشت. آدرس کانال اینستاگرامشون رو همین پایین براتون میذارم. شما میتونید با خیال راحت هم به صورت حضوری و هم به صورت آنلاین ازشون خرید کنید. ویدیو رو لایکش کنید، کانالم سابسکرایب کنید. بریم تو بررسی. بخش اول طراحی کیفیت ساخت. جایی که با یه گوشی به شدت با کیفیت طرفیم که تو دست گرفتنش حس یه گوشی پرچمدار میده. طراحی کلی این گوشی شبیه همون شیائومی 14T که حالا تفاوتاشو بهتون میگم. جنس فریمش از آلومینیومه که برخلاف 14T که یه روکش پلاستیکی روی فریمش کشیده شده بود، اینجا دیگه روکش پلاستیک در کار نیست و مستقیما میتونی فریم فلزی رو لمسش کنی. طراحی فریم تقریبا تخت، رنگش هم کاملا ماته و کیفیتش واقعا فوق العاده است. سمت راست فریم کلید پاور به علاوه کلیدهای تنظیم صداست که جایگیریش خوبه، دسترسی هم بهش راحته. پایین گوشی هم درگاه تایپ سی، اسپیکر و میکروفون اصلی به علاوه اسلات سیم کارتاست که از 2 تا سیم کارت همزمان پشتیبانی میکنه، از مموری هم پشتیبانی نمیکنه. سمت چپ گوشی کلا هیچی نیست، بالای گوشی هم میکروفون دوم و درگاه مادون قرمزه. تو بخش جلویی هم صفحه نمایش تخت رو داریم که حاشیه‌اش به نسبت کمه و با گوریلا گلس 5 محافظت میشه که حالا درسته هممون وقتی یه گوشی میخریم یه گلس میزنیم روی صفحش، ولی واسه این رده قیمتی این محافظت صفحه نمایش یعنی گوریلا گلس 5 واقعا کمه. این مال گوشی‌های میان رده است. حالا بگذریم. دوربین سلفی هم توی پانچول کوچیک اون بالا مرکز قرار گرفته، بالاترش هم خروجی صدای مخاطب و اسپیکر دومه. پنل پشتی این گوشی هم اجنس شیشه به اسم پاندا ایکسه که برخلاف شیائومی 14T که کاملا تخت بود، این از هر 4 طرف یه مقدار خمیده است و حس بهتری میده. یه حس با کیفیت تر داره نسبت به شیائومی 14T. حالا بماند که جفتشون پنل پشتیشون شیشه به اسم پاندا ایکسه، ولی خب این یکم حس بهتر و با کیفیت تر داره. اینم بهتون بگم که پنل پشتی این گوشی به شدت لیزه، یعنی من چند بار نزدیک بود این گوشی از دستم بیفته. چینش دوربینام دقیقاً شبیه شیائومی 14T مونتا اینجا بیرون زدگیش یه مقدار بیشتره و روی سطح صافم بیشتر لق میزنه. در این حال این گوشی از IP68 هم پشتیبانی میکنه که در برابر آب شیرین کاملا ضد آب، منتها توی آب استخر و اینجور جاها نبرید. اون آبا املاح داره، کلور داره، میزنه پدر گوشی رو در میاره. در مورد خوش دستیش هم بهتون گفتم پنل پشتیش از هر 4 طرف خمیده است و خیلی خوب توی دست میشینه. نسبت به 14T گوشی خوش دست‌تریه. به طور کلی کیفیت ساخت این گوشی واقعا عالیه، گوشی خوش دستیه، ضد آبم هستش. منتها تنها ایرادی که میتونم توی بخش طراحی بهش بگیرم محافظ صفحه نمایششه که گوریلا گلس 5، اونم با یه گلس حل میشه. صفحه نمایش این گوشی امولد 144 هرتزی 12 بیتیه که میتونه 68 میلیارد رنگ و نمایش بده و خود شیائومی به این صفحه نمایش میگه کریستال رس امولد. ابعاد این صفحه نمایش 6.67 اینچ، رزولوشنش 1.5K یا همون 1220 از فرمت HDR10 پلاس و دالبی ویژن هم پشتیبانی میکنه. این صفحه نمایش روی کاغذ تا دندون مسلحه، حالا در عمل چجوریه بهتون میگم. دقت رنگی این صفحه نمایش رو من توی حالتهای مختلف تستش کردم و کوچکترین انحراف رنگی رو توی رنگاش ندیدم. واقعا دقت رنگیش عالیه. ضمن اینکه توی بخش تنظیمات صفحه نمایش هم یه عالمه پروفایل رنگی بهتون میده که شما میتونید هر جور که دوست داشته باشید رنگا رو برای خودتون شخصی سازی کنید. درخشندگی این صفحه نمایش هم روی حالت دستی وقتی گزینه سانلایت روشن باشه به 752 نیت میرسه که واقعا عالیه. یعنی اصلا توی محیط بسته تا آخر نمیشه زیادش کرد، چشمو میزنه. روی حالت اتوماتیک هم توی محیط باز درخشندگیش به 1228 نیت میرسه که به نظرم در حد کافیه. ببینید خیلی زیاد نیست، ولی خب توی محیط باز خیلی راحت میشه محتوا رو توی این صفحه نمایش خوندش.
دریافت لمسش هم 480 هرتزیه و عملکردش به شدت خوبه، خیلی سریع به لمس انگشت پاسخ میده. در مورد کنترل رفرش ریتش هم بهتون بگم که این صفحه نمایش دقیقاً مثل شیائومی 14 تیه. دو تا حالت دیفالت و کاستوم داره. روی حالت دیفالت صفحه نمایش همیشه روی 120 هرتزه و شما اصلا 144 هرتز رو نمیبینیم مگر توی سری برنامه خاص مثل انتوتو بنچمارک. زمانی هم که لمس انگشت با صفحه نمایش قطع بشه میاد روی 60 و زمانی هم که آلویز آن دیسپلی فعال بشه میاد روی 30 هرتز. تا اینجا همه چیز خوبه، اما توی سری از برنامه‌ها مثل اینستاگرام و تلگرام صفحه نمایش میاد روی 60 هرتز قرار میگیره. حالا شما فکر کن داری با یه صفحه نمایش خیلی تند و سریع کار میکنی، میری توی اینستاگرام میبینی صفحه کند شد، اصلا حس خوبی نداره این. حالا واسه اینکه این مشکل حل بشه من توی بخش کاستوم صفحه نمایش رو به صورت دستی گذاشتم روی 144 هرتز. البته خب جای نگرانی نیستش چون کنترل رفرش ریت اینجا هم دقیقاً مثل حالت دیفالت، با این تفاوت که اینستاگرام و تلگرام اومد روی 120 هرتز و این مشکل حل شد. به طور کلی کنترل رفرش ریتش خیلی عالی نیست ولی خب خیلی هم بد نیست. در مورد کنترل نور صفحه نمایش این گوشی هم بهتون بگم که از نوع PWM با فرکانس 3840 هرتزه که به هیچ عنوان حتی چشمای حساس هم اذیت نمیکنه، یعنی از این بابت خیالتون کاملا راحت باشه. به طور کلی صفحه نمایش این گوشی حالا درسته که توی بخش کنترل رفرش ریت میتونست یکم بهتر باشه ولی واقعا صفحه نمایش خوبیه و من توی این 2 هفته حقیقتا با این صفحه نمایش عشق کردم، حال کردم باهاش. تو بخش امنیت سنسور اثر انگشت این گوشی از نوع اپتیکال زیر صفحه نمایش. عملکردش رو در یک کلام بهتون بگم واقعا عالیه، خیلی سریع قفل رو باز میکنه، بیشتر از اینم نمیگم، خیلی خوبه. اسپیکرهای این گوشی هم از نوع استریو از دالبی اتماس هم پشتیبانی میکنه. توی این مدت من خیلی باهاش آهنگ گوش کردم، بلندی صداش خوبه ولی وقتی تا آخر زیادش میکنی یه مقدار تفکیک صدا به هم میریزه، یکم صدا دیستورت میشه، بیس اون چنانی هم نمیزنه. ببینید خیلی ساده بهتون میگم اسپیکراش برای یه گوشی مثلا 30 میلیون تومانی خیلی خوبه ولی برای این گوشی 40-50 میلیون تومانی به نظرم نه خوبه ولی بهتر از اینم میتونست باشه. خب بریم سراغ سخت افزار. پردازنده این گوشی مدیاتک دایمنسیتی 9300 پلاسه، یه پردازنده فوق العاده قدرتمند و خرکی، اصلا یه چیز عجیب غریبیه. حافظه داخلیش هم از نوع UFS 4 که سرعت انتقال داده هاش خیلی خوبه. گفتم حافظه اینو بهتون بگم، من زمانی که داشتم برنامه ها رو روی این گوشی نصب می‌کردم میدیدم توی 1 ثانیه برنامه نصب میشه، میگفتم خدای مگه میشه یه همچین چیزی توی چند ثانیه یه برنامه سنگین رو نصب میکرد که من واقعا پرام ریخته بود. در مورد کارهای روزمره این گوشی کلا براش شوخیه، یعنی کارهای روزمره شما رو عین آب خوردن براتون اجرا میکنه. توی بازی هم من قبلا تست گیمش رو گذاشتم این بالا، حتما ببینید. بازی پابجی، کال آف دیوتی و گنشین ایمپکت رو روش اجرا کردم. بازی پابجی و کال آف دیوتی روی 120 و 90 فرم عین کره براتون اجرا میکنه و حتی اسکرین رکوردم روشن کردم، خیلی عمل کردش خوب بود. اینم بهتون بگم که شیائومی روی این گوشی از یه سیستم دفع حرارت خیلی حرفه‌ای استفاده کرده که بیشتر حرارت رو از سمت صفحه نمایش دفع میکنه و خیلی خوب عمل میکنه. توی بازی گنشین ایمپکت هم من بعد از 25 دقیقه روی گرافیک بالا دیدم یکم افت فرم پیدا کرد که البته حس میکنم مشکل نرم افزاریه چون اونجا دمای گوشی از 41 و نیم بالاتر نرفته بود، ولی روی گرافیک مدیوم ساعت‌ها باش گنشین بازی کردم و خیلی خوب بازی رو اجرا کرد. در کل این گوشی برای اجرای بازی فوق‌العاده است. حالا یه سری تستم ازش گرفتم، بریم با هم ببینیم و یه سری توضیحاتم بهتون بدم. اولین تستی که ازش گرفتم گیک بنچ 6 که روی حالت عادی امتیاز بخش تک هسته‌ای شده 2158 و بخش چند هسته‌ای 6565 که واقعا یه امتیاز خوبه. روی حالت پرفورمنس هم بخش تک هسته‌ای شده 2219 و بخش چند هسته‌ای شده 6477 که نمیدونم چرا بخش چند هسته‌ای یه مقدار کمتر شده، بخش تک هسته‌ای بیشتر شده، یکم واسم عجیب بود. تست بعدی انتوتو بنچمارک ورژن 10 که روی حالت نرمال امتیازش شده 2,047,000، یه امتیاز فوق‌العاده و روی حالت پرفورمنس شده 2,100,000. واقعا عمل کردش توی این تست خیلی خوب بود و اینم بهتون بگم که مصرف باتریش خیلی زیاد نبود. تست بعدی پایداری CPU که روی حالت عادی شده 85%، یه پایداری بسیار عالی و روی حالت پرفورمنس هم شده 83%. یه مقدار اینجا کمتر شده
ولی اگه توجه کنید میانگین توان پردازشیش اینجا یه مقدار بیشتر از حالت قبلیه و در حین همین تستم من دمای گوشی رو اندازه گرفتم، همون لحظه ازش ویدیو گرفتم، میذارم که شما هم ببینید. دمای گوشی نزدیکای 50 درجه هم رسیده بود و گوشی اصلا اوورهیت نشد و پایداری خیلی خوبی هم گرفت، یعنی اینکه سیستم دفع حرارتش عملکردش به شدت عالیه. و آخرین تستی هم که ازش گرفتم پایداری پردازنده گرافیکیه که روی حالت عادی شده 60% و روی حالت پرفورمنس هم شده 67%. پایداری خیلی خوبی نیست ولی پایداری بدی هم نیستش. یه نتیجه گیری کلی براتون بکنم. ببینید این تستایی که من گرفتم یه فشار مصنوعیه که اصلا شما توی دنیای واقعی نمیتونی چنین فشاری رو به این گوشی وارد کنی. این گوشی پردازندش اینجوریه که با 50% توانش هم میتونه تمامی کارها و بازی‌ها رو عین کره براتون اجرا کنه. دیگه واضح‌تر از این نمیتونم بگم. سخت افزارش واقعا عالیه. خب بریم سراغ نرم افزار. این گوشی با اندروید 14 و هایپر او اس عرضه شده. 4 سال آپدیت اندروید و 5 سال هم آپدیت امنیتی رو دریافت میکنه. آپدیت هایپر او اس 2 هم الان براش اومده، ولی چون من می‌خواستم تستایی که روش انجام میدم گوشی روی حالت پیش‌فرض خودش باشه، هنوز روش نصبش نکردم. این گوشی توی بخش نرم افزار واقعا نرم و روونه. همه چیز توی این گوشی سریع انجام میشه و من واقعا باهاش حال کردم، لذت بردم. اینم اضافه کنم که این گوشی از قابلیت‌های هوش مصنوعی هم پشتیبانی میکنه که توی بررسی شیائومی 14T کامل در موردش صحبت کردم. حالا اینجا بخوام بگم خیلی طولانی میشه. در کل نرم افزار این گوشی رو من واقعا باهاش عشق کردم. دیگه مثل میو آی نیستش، مثل گوشی‌های قبلی شیائومی که میگفتیم لگ میزنه، باگ میخوره. هیچ مشکلی توی این گوشی بخش نرم افزارش من ندیدم و واقعا خوب بود. ظرفیت باتری این گوشی 5000 میلی آمپره و شارژ جهیش نسبت به نسل قبلیش یعنی شیائومی 13T پرو و برادر کوچیکترش یعنی شیائومی 14T یه مقدار بهتره. شارژ جهیش اینجوریه که توی استفاده نیمه سنگین یک روز کامل بهتون جواب میده، ولی اگه استفادهتون سنگین بشه نه، دم عصر به شارژ نیاز پیدا میکنه. چند تا تستم ازش گرفتم، از رو بخونم که اشتباه نشه. 1 ساعت بازی پابجی، اینو بهتون بگم که همش با نت وای فای، با نت سیم کارت نیست. 1 ساعت بازی پابجی روی 120 فرم 24% باتری مصرف کرده. 1 ساعت کال آف دیوتی روی 90 فرم 20% باتری. 1 ساعت تماشای ویدیو بدون اینترنت یعنی فیلم دیدن باش 6% باتری مصرف کرد و 1 ساعت وبگردی توی تلگرام و اینستاگرام و یوتیوب حدوداً 12-13% باتری مصرف کرده که توی وبگردی یه مقدار مصرفش بالاست. ولی حالا گیریم که اصلا این گوشی مصرف باتریش هم خوب نیست. یه شارژر 120 وات توی جعبشه که توی 20-25 دقیقه فول شارژش میکنه و واقعا لذت بخشه. یعنی اینجوریه که شما از بیرون میای خونه، گوشیت 10% شارژ داره، گوشی رو میزنی به شارژ، میری یه چایی میخوری، دست و صورتتو میشوری، برمیگردی گوشیت شده 80-90%. واقعا این موضوعش خیلی خوبه. و یه نکته دیگه این که این گوشی از شارژ وایرلس 50 واتی هم پشتیبانی میکنه. منتها اگه بخوای استفاده کنی حتما باید یه پد شارژ 50 واتی براش بخری. حالا با شارژ کمتر هم میشه، ولی خب 50 واتی باشه بیشتر حال میده که تقریبا توی 1 ساعت هم روی اون حالت شارژ میشه. واقعا پکیج شارژش خیلی خوب و لذت بخشه، به خصوص اون شارژر 120 واتیش که توی 20 دقیقه فول میشه. در مورد سنسور مجاورتش هم بهتون بگم که عملکردش واقعا خوبه. الان من یه تماس میگیرم، ببینید که صفحه رو خیلی سریع خاموش میکنه. حالا نگیرنمون. صفحه رو خیلی سریع خاموش میکنه و عملکردش خیلی خوبه. در مورد آنتن هم بهتون بگم که این گوشی رو من خب سیم کارت روش نذاشتم، ولی طبق تجربه‌ای که دارم گوشی‌های مختلفی رو تست کردم و خودم هم گوشی‌های مختلف دارم. خونه ما یا حالا توی استودیو زمانی که برق میره کلا هیچ کدوم از گوشی‌های سامسونگ و آیفون اینترنت ندارن. یه دونه ردمی نوت 13 4G واسه خودم گرفتم، دم دستم باشه. این فول آنتن در زمانی که برق میره، یعنی عالیه از نظر آنتن دهی. کلا گوشی‌های شیائومی خیلی خوبن. خب بریم سراغ بخش آخر این بررسی، بخش دوربین، جایی که شیائومی توی این گوشی با کمپانی لایکا همکاری داشته. دوربین اصلی این گوشی 50 مگاپیکسل ساخت کمپانی اومنی ویژن به اسم لایت فیوژن 900. افش 1.6 و از فوکوس خودکار و لرزشگیر اپتیکال هم پشتیبانی میکنه. دوربین اولترا واید 12 مگاپیکسل ساخت کمپانی اومنی ویژن با f2.2 فوکوسش ثابته و از لرزشگیر هم پشتیبانی نمیکنه. دوربین تلفوتو 50 مگاپیکسل ساخت سامسونگ با f2 که
میتونه تا 2.6 برابر زوم بدون افت کیفیت بهمون بده، از فوکوس خودکار پشتیبانی میکنه ولی لرزشگیر نداره. دوربین سلفی هم 32 مگاپیکسل ساخت سامسونگ با f2 که از فوکوس خودکار پشتیبانی نمیکنه. بریم سراغ عکس‌ها و ویدیوهاش تا بهتون بگم، نمیخوام اسپویلش کنم، بریم بهتون میگم. اول از همه اینو بهتون بگم که این گوشی هم مثل شیائومی 14T دو تا حالت عکاسی داره، لایکا وایبرنت و لایکا اوتنتیک. حالت اوتنتیک دقت رنگی و وایت بالانسش اکثرا بهتره ولی داینامیک رنجش واقعا بده. از طرفی گوشهای تصویرم سیاه میکنه، ولی حالت وایبرنت همه فاکتوراش خوبه بجز دقت رنگی که تو بعضی از سناریوها رنگا رو غلیظ‌تر ثبت میکنه. پس تمامی عکسایی که اینجا بهتون نشون میدم و روی حالت لایکا وایبرنت ثبتشون کردم. اول از دوربین اولترا واید شروع میکنم. عکسای دوربین اولترا واید توی 50% مواقع رنگا رو پررنگ‌تر ثبت میکنه که البته به نظرم باعث میشه حتی عکس یه مقدار جذاب‌تر هم بشه، چون این پررنگ ثبت کردنه خیلی زیاد نیستش. زاویه دید و داینامیک رنجش خوبه، نویز هم یه مقدار توی گوشه‌های تصویر دیده میشه، اما سطح جزئیات نسبت به اولترا واید بودنش واقعا خوبه و بافت سوژه‌های نزدیک به خوبی مشخصه. من حقیقتا با دوربین اولترا واید خیلی حال نمی‌کنم ولی این دوربین واقعا کیفیت عکساش خوبه. عکسای دوربین اصلی به صورت پیش‌فرض رو حالت 12.5 مگاپیکسل ثبت میشه. دقت رنگی این عکس‌ها توی اکثر مواقع درست نیست و رنگا رو پررنگ‌تر از واقعیت ثبت میکنه. البته خب بعضیام از همین مدل عکاسی بیشتر خوششون میاد. داینامیک رنج در سطح بسیار خوبیه، نویز توی تصویر دیده نمیشه، سطح جزئیات سوژه ها به شدت خوبه و نکته مثبتش اینه که میزان جزئیات گوشه‌های تصویر با مرکز تصویر هیچ تفاوتی نداره که این واقعا عالیه. بجز عدم دقت رنگی بقیه فاکتورهای این عکس واقعا خوبه. عکسای همین دوربین رو حالت 50 مگاپیکسل دقت رنگیش حتی از حالت قبلی هم بدتر میشه و انگار یه حاله زرد کل تصویر رو گرفته. البته این عدم دقت رنگی همیشگی نیست، گاهی وقتا هم رنگا رو بهتر ثبت میکنه. داینامیک رنج در سطح بسیار خوبیه، نویز توی تصویر دیده نمیشه، سطح جزئیات سوژه‌های نزدیک فوق‌العاده است ولی سوژه‌های دورتر رو انتظار داشتم یکم بهتر پردازش کنه ولی آنچنان دلچسب نیستش. در کل عکسای 50 مگاپیکسلی این دوربینم خوبه ولی روی حالت 12.5 مگاپیکسل من بیشتر دوستش داشتم. عکسای با زوم 2 برابر حاصله تصویر کراپ شده از دوربین اصلیه. درسته که این عکس‌ها با همون دوربین اصلی داره ثبت میشه ولی اصلا دقت رنگیش کار با اون عکسای قبلی نداره و دقت رنگیش واقعا بهتر میشه. داینامیک رنج توی این عکس‌ها عالیه، نویز توش دیده نمیشه، سطح جزئیات توی این عکس‌ها انقدر خوبه که انگار با یه دوربین تلفوتو ثبت شده. سوژه‌های دور و نزدیک به بهترین شکل ممکن پردازش شدن و تمامی بافت‌ها کاملا طبیعی ثبت شده. من واقعا با عکسای 2 برابر زومش حال کردم. و اما بریم سراغ دوربینی که من با تمام وجود عاشقش شدم، دوربین تلفوتو 2.6 برابر زوم. عکسای این دوربین به صورت پیش‌فرض روی حالت 12.5 مگاپیکسل ثبت میشه. این عکس‌ها در یک کلام میتونم بهتون بگم به شدت عالیان. حقیقتا جزء بهترین عکسای تلفوتویی بوده که من تا حالا دیدم. دقت رنگی این عکس‌ها عالیه، داینامیک رنجش بهتر از اون، نویز توی تصویر دیده نمیشه، سطح جزئیات توی همه جای تصویر فوق‌العاده است. یعنی شما چه گوشه تصویر رو ببینی چه مرکز تصویر واقعا جزئیاتش عالیه. تنها ایرادی که میتونم به این دوربین بگیرم اینه که لرزشگیر نداره ولی چون سرعت شات زدنش خیلی زیاده اگه موقع عکس گرفتن یک کوچولو هم دستتون بلرزه هیچ تاثیر منفی توی عکس نمیذاره. من واقعا با عکسای این دوربین حال کردم. عکسای همین دوربین روی حالت 5 مگاپیکسل تمامی فاکتوراش دقیقاً مثل حالت قبلیه. دقت رنگی، داینامیک رنج، وایت بالانس همه چیز عالیه. اما الان میشه بیشتر روی عکس زوم کرد و سطح جزئیات بسیار بیشتری رو دید. دیگه نیاز به تعریف نیست، خودتون دارید توی عکس میبینید که واقعاً چه شاهکاری میکنه. اما صبر کنید، سورپرایز این دوربین همچنان مونده. عکسای با زوم بالاتر این دوربین هم واقعا عالیه. مثلا عکسای 5 برابر زومش انقدر عالی ثبت میشه که انگار یه دوربین پریسکوپی اینو ثبت کرده. سطح جزئیات این عکس‌ها به شکلیه که حتی میتونی روش زوم کنی و باز هم بافت‌ها رو به صورت تفکیک شده ببینی. من واقعا برگام ریخته بود دفعه اول که داشتم عکسای این دوربین رو روی مانیتور میدیدم. عکسای تا 10 برابر زومش هم قابل استفاده است ولی دیگه جای زوم نداره چون سریعا افت کیفیت پیدا میکنه.
عکسای پورتری این گوشی روی 4 فاصله کانونی 23 35 60 و 75 میلیمتر ثبت میشه که 23 و 35 میلیمترش با دوربین اصلی و 60 و 75 میلیمترش با دوربین تلفوتو ثبت میشه. دقت رنگی و داینامیک رنج این عکس‌ها توی نور روز خوبه. توی تمامی حالت‌ها هم جزئیات سوژه به وضوح پیداست و سوژه رو هم با سوتی کم از پس زمینه جدا میکنه. یه نکته مثبت در مورد این عکس‌ها اینه که ماتی پس زمینه فوق‌العاده حرفه‌ای انجام میشه و انگار با یه دوربین حرفه‌ای این عکس‌ها گرفته شده. حقیقتا این گوشی یه پورتره‌گیر قهاره. اینم بهتون بگم که عملکردش در مورد سوژه‌های غیر انسانی هم واقعا خوبه. دوربین سلفی این گوشی از نسل‌های قبلیش بهتر شده ولی همچنان ژنتیک دوربین‌های سلفی شیائومی رو داره. دقت رنگی و داینامیک رنجش در سطح قابل قبوله، نویز هم توش خیلی کم دیده میشه. اما مشکل بزرگ این عکس‌ها وضوح و شارپی پایینشه. ببینید دوربین سلفیش بد نیست ولی وقتی با دوربین‌های پشتیش که یه چنین عملکرد خوبی داره کار می‌کنی، این دوربین سلفیه یکم تو ذوق میزنه ولی در کل قابل قبوله. عکسای پورتری این دوربین هم دقیقاً همه فاکتوراش مثل حالت عادیه. سوژه رو هم نسبتاً خوب از پس زمینه جدا میکنه. ببینید تار مو رو نمیتونه جدا کنه ولی در کل عملکردش قابل قبوله. خب بریم سراغ عکسای شبش. دوربین اولتراواید این گوشی توی شب بدون حالت نایت مود اگه محیط یکم روشن باشه میتونه عکسای نسبتاً خوب و روشنی بگیره ولی اگه محیط کم نور باشه کاری دیگه از دستش بر نمیاد. سطح جزئیات سوژه‌های نزدیک خوبه ولی سوژه‌های دورتر کاملا حالت مبهم گرفتن که البته دوربین اولتراواید و یه چیز طبیعیه. با فعال کردن حالت نایت مود هم کنترل نورش به شدت خوب انجام میشه، سطح جزئیات به مراتب بالاتر میره ولی خب باید توجه داشته باشید که واسه عکاسی نایت مود حتما باید گوشی روی 3 پایه باشه. اگرم محیط نورش خیلی خوب باشه یا همچین عکسی میگیره که واقعا عالیه. دوربین اصلی این گوشی توی شب به لطف اف پایین و گشودگی دریچه دیافراگم بدون حالت نایت مود هم عکسای به شدت خوبی میگیره. دقت رنگی این عکس‌ها از عکسای روزش خیلی بهتره، نویزش خیلی کمه و سطح جزئیاتش هم واقعا عالیه. با فعال کردن حالت نایت مود کنترل منابع نوری خیلی خوب انجام میشه، سطح جزئیاتش به شدت میره بالاتر به شکلی که سوژه‌های دورتر هم جزئیاتشون خیلی خوب پیداست. البته اگه شب باشه و توی محیطی باشی که نورش کافی و خوب باشه یه همچین عکسی میگیره که واقعا عالیه. دوربین تلفوتو این گوشی هم توی شب دقیقاً مثل شیائومی 14T هر کاریش کردم فعال نمیشد. هرچند من توی محیطی بودم که نورش نسبتاً کافی بود، الان توی تصویر دارید میبینید. خلاصه اینکه این عکس‌ها رو با همون دوربین اصلی 2.6 برابر زوم کرده و عکس گرفته که فقط روشناییش خوبه، هیچ چیز دیگه‌ش هم خوب نیست. اما با فعال کردن حالت نایت مود دوربین تلفوتو وارد میدون شد و بالاخره برامون عکس گرفت. کنترل منابع نوری توی این عکس‌ها خیلی خوب انجام شده، نویز توش دیده نمیشه، سطح جزئیاتش هم به نظرم خوبه ولی سوژه‌های دورتر یکم حالت مبهم به خودشون گرفتن که البته من خیلی دارم سختگیری میکنم. با همین دوربین توی شب اگه نور خیلی خوب باشه عکسای به شدت با کیفیتی هم میشه گرفت، مثل این که دارید میبینید. عکسای پورتری این گوشی توی شب دقت رنگیش خوبه، نویزش هم خیلی کمه، جدا کردن سوژه از پس زمینه هم اکثرا خوب انجام میشه ولی خب افت جزئیات توی چهره من اینجا کامل مشخصه. در کل پورترهای شبش مثل روزش نیست ولی بازم قابل قبوله. دوربین سلفی این گوشی توی شب عکساش بدون حالت نایت مود فقط روشناییش خوبه، سطح جزئیاتش پایین، نویزم به مراتب توش دیده میشه. با فعال کردن حالت نایت مود هم اتفاق شگفت انگیزی توش نمیفته، یکم کنترل نورش بهتر میشه، یک کوچولو هم سطح جزئیاتش بالاتر میره. الان میشه گفت این عکس قابل استفاده است. خب بریم سراغ ویدیوهاش. دوربین اولتراواید این گوشی نهایتا میتونه با کیفیت 4K 30 فریم ویدیو بگیره. رنگا توی ویدیوهاش یه مقدار پررنگ‌تر از واقعیت ثبت میشه که البته باعث میشه یکم جذاب‌تر هم بشه. داینامیک رنج خوبه، وضوح تصویر نسبتاً بد نیست، میشه توی مانیتورهای بزرگتر هم این ویدیوها رو ببینی. لرزشگیریش هم به صورت الکتریکیه و عملکردش حتی توی دویدن هم خیلی خوبه. ویدیوهای این دوربین هم توی شب حقیقتا خوب نیست و ارزش تحلیل کردن هم نداره. نهایتا توی محیطی باشی که خیلی نورش خوب باشه میشه یه ویدیویی باش بگیری که کارتو راه بندازه. همین. ویدیوهای دوربین اصلی هم میتونه نهایتا با کیفیت 8K 30 فریم ثبت بشه که من اینجا با کیفیت 4K ویدیو گرفتم. دقت رنگی این ویدیوها دقیقاً مثل عکساش خیلی درست نیست، انگار یه حاله زرد روی تصویره ولی از عکساش یه مقدار بهتره. داینامیک رنج عالیه، سطح جزئیات و شارپی تصویر خوبه. لرزشگیریش هم اینجوریه که اگه آروم بدویی میتونه لرزشا رو تا حد زیادی خنثی کنه. ویدیوهای همین دوربین توی شب دقت رنگیش از روزش خیلی بهتر میشه، شارپی و جزئیات تصویرش هم خوبه. عملکرد لرزشگیرش هم توی شب
اینجوریه که اگه آروم راه بری میتونه لرزش‌ها رو تا حد زیادی خنثی کنه، ولی اگه تند راه بری نمیتونه. در کل کیفیت ویدیوهاش توی شبم واقعا خوبه. ویدیوهای دوربین تلفوتو هم نهایتاً میتونن با کیفیت 4K 60 فرم ضبط بشن. بزرگترین ایراد این ویدیوها عدم دقت رنگیه که حاله زرد سنگین روی تصویر افتاده. اصلا رنگش درست نیست. داینامیک رنج و وضوح این ویدیوها خوبه. لرزشگیریش هم که الکتریکی، اگه آروم باش راه بری میتونه تا حد زیادی لرزش‌ها رو خنثی کنه. ویدیوهای این دوربین هم توی شب وضوحشون افت میکنه ولی همچنان قابل قبوله. لرزشگیریش هم اصلا توی شب خوب نیست. به شرطی میشه توی شب باش یه ویدیوی خوب گرفت که یه جایی آروم ایستاده باشی، از دور و برت ویدیو بگیری، تکون بخوری به هم میریزه. دوربین این گوشی هم روی حالت استدی ویدیو پرو کیفیت رو میاره روی 1080 30 فرم ولی لرزش ها رو خیلی زیاد میگیره. من الان دارم راه میرم و الانم میخوام بدوم. دوربین سلفی این گوشی میتونه تا کیفیت 4K 30 فرم ویدیو بگیره. کیفیت ویدیوهاش به نظر من بهتر از عکسشه. سطح جزئیاتش قابل قبول، دقت رنگیش خوبه. داینامیک رنجش هم الان من میچرخم پشت به آفتاب، داینامیک رنجش هم در سطح قابل قبوله. لرزشگیری هم توش به این شکل انجام میشه. به نظرم دوربین سلفیش ویدیوهاش خوبه. ویدیوهای دوربین سلفی این گوشی هم توی شب خیلی خوب نیست. اگه محیط تاریک باشه یه همچین چیزی میگیره که پر از نویزه، خیلی جزئیات زیادی بهتون نمیده. ولی اگه توی محیطی باشید که مثل اینجا الان نور توی صورت منه، در حد قابل قبوله، حتی از قابل استفاده هم فراتر میره و به نظرم کیفیتش خوبه. توی شب اگر نور کافی باشه میشه باهاش یه ویدیو خوب گرفت. خب اینم از بررسی شیائومی 14T پرو. بدون شک این گوشی بهترین گوشی قاتل پرچمداری بوده که من تا حالا باهاش کار کردم. گوشی واقعا خوب و همه چیز تمومیه. ببینید بدون ایرادم نیستش. مثلا عکسای دوربین اصلیش رنگا رو غلیظ‌تر ثبت میکنه، گرمتر ثبت میکنه، ولی انقدر این گوشی خوب بود و کامل بود که من حاضرم چشمم روی اون ایرادات کوچیکش ببندم. به نظرم اگه شما میخواین این گوشی رو بخرید، گوشی خیلی خوبیه، بماند که قیمتش الان نسخه 512 گیگش نزدیکای 50 میلیون تومان شده. اینم 512 گیگ بود و خب با توجه به اینکه الان یه پرچمدار مثل S24 اولترا شده نزدیک 80-90 میلیون تومان، به نظرم منطقیه. این مشکل ماست که ارزش پول ملیمون روز به روز داره خاک بر سرتر میشه، وگرنه این گوشی قیمت دلاریش تفاوتی نداشته. امیدوارم که این بررسی براتون مفید بوده باشه. سوالی داشتید توی کامنت ها بپرسید. حتما ویدیو رو لایکش کنید، کانالم ساب کنید. خیلی مخلصم. خداحافظ.